مقامات تاجیکستان برای برگردانیدن مهاجران از روسیه 13 پرواز دیگری چارتری و یا غیر نقشه‌ای هواپیماها را ترتیب دادند، ولی میگویند پروازها بعد به دست آمدن رضایت مسکو انجام خواهد شد. این در حالی است که بنا به جدول پروازهای علاوگی هواپیمای تاجیک ایر باید 4 ایول یعنی امروز مهاجران را از مسکو به دوشنبه بیارد. پیشتر برای آوردن مهاجران تاجیک از روسیه 8 پرواز غیر نقشه‌ای تشکیل کرده بودند. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان روز شنبه گفت شماره طلبگاران بازگشت به وطن نهایت زیاد است و به این دلیل پروازهای علاوگی را به نقشه گرفتند. به اطلاع منبع، برتری به قشرهای آسیب پذیر پیش از همه بیماران، زنان و کودکان خردسال، پیرانسالان، دانشجویان، اینچنین شخصانی که به سفر خدمتی به روسیه رفته بودند داده می شود. وزارت می گوید موقتا نامنویس کردن شهروندان در بینای سفارت و کنسولگری های گنرالی تاجیکستان در روسیه قطع شده است. قبول عریضه ها به واسطه پست الکترونی charter-rusia@mfa.tj ادامه دارد. برخی از مهاجران روند بازگشت از روسیه به تاجیکستان را به نظم گفتند. آنها شکایت دارند که به پروازهای چارتری نه افرادی درمانده و پیر و بیمار بلکه به ادعای آنها بیشتر جوانان و شخصان سالم راه می‌یابند، ادعایی که مقامات با آن راضی نیستند. و اکنون توجه کنید به جدول پیشنهادی تاجیکستان برای پروازهای علاوگی از روسیه. 4 ایول با خط‌سیر دوشنبه مسکو خوجند. 7 ایول با خط‌سیر دوشنبه مسکو دوشنبه. 9 ایول با خط‌سیر دوشنبه مسکو دوشنبه. 11 ایول با خط‌سیر دوشنبه مسکو دوشنبه. 16 ایول با خط‌سیر دوشنبه یکاترینبورگ دوشنبه. 18 ایول با خط‌سیر دوشنبه نوسیبیرسک دوشنبه. 20 ایول با خط‌سیر دوشنبه مسکو دوشنبه. 22 ایول با خط‌سیر دوشنبه سنت پتربورگ دوشنبه. 24 ایول با خط‌سیر دوشنبه مسکو دوشنبه. 26 ایول با خط‌سیر دوشنبه کراسنودار دوشنبه. 28 ایول دوشنبه مسکو دوشنبه و 30 ایول با خط‌سیر دوشنبه مسکو دوشنبه. این پروازها را شرکت‌های هوایی تاجیکستان، تاجیک ایر و سامان ایر عملی خواهند کرد.